Toplayalım ya. این جوایی که بازم مال سیره. Şu okları.
کجا میخوایی شد؟ همیشه ردیف میکنم دیگه. چهارخواهی بیارم. میزشم به اسلام سطح باش. مشکلش هم نیست زمین بخوره خدایا. سر کار پیسه برم به درخت نخور دست این منو سرت. باشه برو عقب باز کنه؟ باز بیا تنهایی بلند نکن. چی؟ روی آبش بره؟ دوباره اینجا بشوری؟ باش. روی آبش بره یا ها؟ نه بابا نمیخواد. وایستا.